با سلام درود فراوان، نوری هستم. امروز میخوایم پیشگوییت رو که در صفحه 42 قرار گرفته با هم ببینیم. La description physique، توصیف فیزیک، توصیف جسم، شرح جسم. L'apparence، ظاهر. Roselyne est un peu ronde. Elle se trouve trop grosse. روزلین هست یک کمی گرد. اون به نظر میرسه خیلی چاق. Elle a pris 4 kilos. این صرف فعل prendre به پس کمپوزه. اون گرفت 4 کیلو، یعنی اینکه 4 کیلو چاق شد، به دست آورد. Elle a grossi، اون چاق شد. 2-4 کیلو، به اندازه 4 کیلو. اینا رو حواستون باشه که چجوری باید بگیم. دوش رو بذاریم. این هم که صرف فعل grossir هست به معنی چاق شدن و به پس کمپوزه. gross ادجکتیوش هست. Elle voudrait perdre du poids. اون میخواد از دست بده مقداری وزن. perdre des kilos égale maigrir، معنی لاغر شدنه. Elle voudrait être aussi mince qu'Irène. اون میخواد همچنین باشه لاغر به اندازه ایرن. روزلین fait un régime، رژیم میگیره. Elle ne mange pas de gâteau ni de chocolat. اون نمیخوره نه گاتو، نه انگار نه شیرینی، نه کیک، نه شکلات. ببین وقتی بخوایم منفی بکنیم بگیم نه شکلات میخوره، نه شیرینی میخوره، نه چند تا نه پشت سر هم بیاد، به این ترتیب میگیم. این در واقع اولیش منفی میشه با همون نوپا، اون نمیخوره. خب این در واقع دو گاتو هستش، اختیکلش میفته. اختیکل دفینی اگر که داشته باشه لولا لاپاسخوفله میشه الو مانش پا دو گاتو، بعدیش میشه نی دو شکولا. هر چی دیگه بیاد پشت سرش همتون نی دو و نیاز به اختیکل هم دیگه اینجا نداره. نیکولا ressemble beaucoup à son père. نیکولا شبیه بودن، شبیه، خیلی شبیه باباشه. میشل ابو ستن بلوم، میشل هست زیبا، هست یه مرد زیبا. میدونیم دیگه در واقع این چون اش موه هست براش بل میاریم دیگه. گفتم بهتون ما داریم بو، بل که برای اش موه یا وایل هست برای مسکولن ها، و بل که برای فمینن ها میاد. اینو بعد در حالت سنگولیه. کلر بل این فمیننشه. ستون بل فام هستش زنه خوشگل. او کنترر برعکس. ادلین نپا جولین، ادلین نیست زیبا، اوی فمیننش رو گذاشته. المم لد اون هست حتی زشت. ل و لد فمینن مسکولن. م الا دو شرم اون دارد مقداری جذابیت، یعنی یکم جذابه. شارمان و شارمانت میشن ادجکتیو های این شرم. لوپر نوار پدرش سیاهه، یعنی سیاه پوسته. سفام بلانش، بلان بلانش سفید پوسته. لغفیس متیس دورگه هستش پسرشون. لغفی متیس این دخترشون هم چیه؟ دورگه هستش. L'adjectif joli s'utilise seulement pour parler d'une femme ou d'un objet. میگه جولی رو استفاده میکنم فقط برای حرف زدن از یک خانوم یا یک ابژه، و جولی رو برای آقایون نمیگم. La taille قد و اندازه. Combien est-ce qu'il mesure؟ mesurer به معنی اندازه گیری کردنه، اما اینجا حالا منظورش اینه که قدش چقدره، چقدر آیا اون اندازش قدش چقدره. Bertrand est très grand، خیلی قد بلنده. Il mesure 1 mètre 90. Et Jean il est grand،
اون قد بلنده. il mesure combien قدش چقدره. این میبینید مثل همینه دیگه. حالا اینجا در واقع میدونین صفتهای پرسشی رو در آخر جمله هم بنویسید دیگه. اینجا حالا اسکریپش هم اومده حذف کرده. il est petit قدش کوتاست. il mesure 1m60. زاویه est de taille moyenne. این زاویه هستش قدش متوسطه. قد متوسطه. il mesure 1m70. l'âge سن و سال. quel âge ont vos parents. پدر مادرتون چند سالشونه. mon père a 80 ans. 80 سالشه. c'est un vieux monsieur. یه آقای حالا مثلا سال خورده است، پیره. mais il fait plus jeune que son âge. اما اون جوان‌تر از سنش میزنه. داریم ترجمهش کنیم. ma mère a 77 ans. c'est une vieille dame. vieux vieille برای فمیننشه. و برای مسکولنایی که با اشموه یا باید شروع شده باشه داریم میسم vieille. et vous quel âge avez-vous. و شما چند سالتونه. این پرونوم تونیکه دیگه، براتون توضیح دادم بعد از پرونوم تونیک. j'ai 41 ans. alors vous êtes une jeune femme. شما یک jeune femme هستید، یه زن جوان هستید. بریم یه 2 صفحه بعدتر. le visage چهره. les yeux چشمان. il a یا elle a les yeux noirs, bleus, gris, vert, marron. دارد چشمای سیاه، آبی، خاکستری، سبز و بلوطی. رنگ ها حکم صفت رو دارن در زبان فرانسه. پس در نتیجه در ژانر و در نمره، در جنسیت و در تعداد از اسم خودشون تبعیت میکنن. این الان هستش مسکولن پلوریل. اینا همه مسکولن پلوریل اومدن. می‌بینیم همشون یه اس اضافه کرده. این در واقع براش اس اضافه نکرده رنگ بلوطی رو. چرا؟ چون از میوه بلوط میاد. رنگایی که از میوه ها میان یا از یه چیزی گرفته شده باشن که در دنیای واقعی وجود داشته باشه. الان خود مقام معنی بلوط هست. واقعا غیر قابل تغییرن دیگه، نه فمینن میشن و نه پلوریل میشن. elle a de grands yeux noirs. elle a de beaux yeux verts. اون دارد چشمای سیاه بزرگ و چشمای سبز زیبا. ببین گران و بو جز اون ادجکتیو هایی هستن که قبل از اسم میان میشنن و در حالت کلی صفت ها بعد از اسم میان میشنن، غیر از این استثناهایی که وجود داره. و وقتی که قانون شکسته میشه، یعنی اول ادجکتیو رو ما داریم و بعدش اسم رو ما داریم، در نتیجه د تبدیل میشه به دو. اینه که اینجا نشدن دو دیگه، د نیستن. اوکی، این هم همینطور. لشوو موها، خب ایکس گرفته در واقع چون همیشه یه تار موجود نداره. ایلا یا الا لشوو بلوم شاتان بران رو نوار کری و بلوم. آره اون داره موهای بلون که همون بلوند خودمونه، بور، شاتان خرمایی، بران قهوه‌ای. این رنگش حالا بلوطیه دیگه که رو فرق میکنه رنگش. هنایی، سیاه، خاکستری و سفید. ببینیم بلون در واقع چیزش فمیننش میشه بلانشه. بلون بلانش. الال شوو لون افریزه، اون دارد موهای بلند و مجعد. لون که الان اینجا مسکولن پلوریل هست چون این مسکولن پلوریله. لون لونگ masculin féminin. Milon avec une frange متوسط، یعنی نیمه بلند متوسط با یه چتری. court et raide
کوتاه و صاف. court courte. اینجا که گفته notez bien la structure avec les cheveux blancs, avoir les yeux noirs et non ses cheveux sont blancs, ses yeux sont noirs. میگه وقتی مثلا میخوایم بگیم طرف موهاش بلونده، نگین مثل در ترجمه تحت لفظی فارسی نگین مثلا سه cheveux sont blancs. میگه غلطه، میگه بگین اون دارد، مثل این چیزی که بالا خوندیم، اون دارد موهای بلند. میگه اینطوری بگین. le visage چهره. il a un grand nez et une petite bouche. اون دارد یک بینی دراز بلند و یک دهن کوچیک. فمینم مسکولارش رو دقت کنیم. il a des lunettes, une moustache et une barbe. میگه که اون عینک داره، ببینید به صورت جمعه چون دو تا در واقع چیز شیشه هستش. یه سیبیل داره و یه ریشی هم داره. بیایم پایین تر. ایله کما پسره چجوریه، اون دختره چجوریه. ایله بو پرن، ایله لی شوو پرن ایله لی زیو ور. میگه اون خوشگله، قهوه‌ایه، یعنی رنگ موهاش قهوه‌ایه. وقتی که میگم واقعا هست از رنگ مو دارن صحبت میکنم. ما تو ایران از رنگ چشم معمولا صحبت میکنیم، ولی در خارج از کشور مخصوصا برای خانم‌ها که خب موهاشون کاملا پیدا هست، خب بیشتر از اون که چشماشون در تیررس باشه، موهاشون در تیررسه. ایلال زیوور و اون دارد چشمان سبز. ستمبو برن زیوور هستش، یه خوشگل مثلا مو قهوه‌ای با چشمان سبز. Elle est belle, blonde, elle a les cheveux blonds, elle a les yeux bleus. C'est une belle blonde aux yeux bleus. میگه خوشگله، بلونده، یعنی مثلا رنگ موهاش بوره و چشماش هم آبیه. و این طرف هم خب میگه که یه خوشگل بلونده با چشمای آبی. Elle est petite, rousse, elle a les yeux gris, c'est une petite rousse aux yeux gris. قدش کوتاهه، موهاش حناییه، چشاش هم خاکستریه، پس میشه یه موهنایی قد کوتاه، مثلا قدش کوتاهه با چشمان خاکستری. نکوفونده پر، قاطی نکنین. il prend یا لپخون، این اگل مساوی هستش با سه la couleur des cheveux، مدل رنگ موهاشو میگه. ils sont marron، اونا مثلا رنگشون چی هستش، رنگ موهاشون بلوطیه. et il est noir یا elle est noire c'est la couleur de la peau، میگه مثلا رنگ پوستش رو داره میگه دیگه. vous pouvez dire il y a elle a les cheveux noirs، میگین که رنگ موهاش چی هستش، سیاهه. میگه وقتی حرف از سیاه و سفید داریم میذارین، در واقع دارین رنگ پوستش رو میگه و اینا رو با هم دیگه قاطی نکن. اوکی، به پایان این جلسه رسیدیم. امیدوارم که بهره کافی رو برده باشیم. تا جلسه بعدی، خدا نگهدار.